اینا چرا این حساسیت ندارن که بفهمن که خون فلسطینی و خون غربی یک خون است؟ خون او اوگین‌تر از خون غربی نیست. چرا نمیفهمند؟ یا نه میفهمند؟ ما نمیفهمیم. ما بیچاره هستیم. به قول همو چیز که رفیق شده بود، شطور با گرگ رفیق شده بود، گرگ با شطور قرارداد کرده بود که بین ما و تو رفاقت است و حساب من و تو نیست. هیچ وقت نگوییم که ای از من تو از توست. قرارداد همین. یک روز جای دور چوچه همین شطور را همین گرگ میخوره و میآید قصه میکنه که من امروز شکار کردم، امروز یک جانور در صحرا. گفت چی رقم جانور بود؟ گفت کودک کینورز کودن بود، پای پهنو در آز گردن بود. گفت این صفاتی که تو بیان میکنی از جنس من است، حتما چوچه مرا خوردی. گفت ما نگفتیم که بین من و تو قصه من و تو نیست. بنابراین این رفاقت ها از همین جنس رفاقت هاست. از روش استعمار، از روش های اساسیش است که کاری را که میکنه، جنایاتی که میکنه، صحنه های خشونت و خونریزی را و جنایت را آنقدر تکرار نشان میده که عادی شود و قانون شود و فراموش شود. شما میفهمید که تکرار شدن یک نواخت میشه. یک چیزی هر قدر تکرار شود یک نواخت میشه. هر قدر که یک نواخت شود ما او را احساس نمیکنیم، درک نمیکنیم. فشار هوا چنان سر ما و شما عادی یک نواخت است که احساس هم نمیکنیم. ماهی در آب چنان فشار سرش یک نواخت است همیشگی است که هیچ احساس هم نمیکنه. شما به قول خود هیتلر میگه شما دروغ را آنقدر تکرار کنید که مردم در حقیقت بودنش شک نکنن. هیتلر میگفت خودش هم بخواد پایت نساخته. خب ولی یقینا بدون شک ما که از گذشته ها گله نداریم، از کفنکش جدید مثل که بشر پس از نو یاد میتن قانون داروین را که قانونی جنگل، قانونی طبیعت همین است. یا مثل که در جنگل شما میبینید بسیار راحت یک شیر، یک بره، یک آهو را میکشه، خب او معذور است و ملامت نیست، به خاطر قانون طبیعت چنین است. ولی انسان مدعی است که من با حیوان فرق دارم، ولی انسان آگاهانه این کار را میکنه. امپراتوری شوروی به خاطر شکست خورد که تمام جنایاتی که میکرد سانسور میکرد و پنهان میکرد، به کسی نشان نمیداد. امریکایی ها جنایاتی که میکنن نشان میدن و اعتراف میکنن به خاطر که مردم بگوین این اشتباه خود را خودش اعتراف میکنن و پشیمان است. چقدر آدم منصفه، چقدر قاتل عادل منصفه، خودش اعتراف میکنه هر روز و خودش تکرار میکنه هر روز. پیروزیش هم در همین است. ما مردم جنایت میکنیم، هر چی بزرگ باشه، هر چی کوچک باشه باید سانسور کنیم کسی دیگه نفهمه. شوروی تاکی کشید بود. فعلا دیکتاتورهای مذهبی هم در زمان ما و شما همینطوری عمل میکنن. جنایاتی به روشنی آفتاب میکنن، پنهانش میکنن. و یکی از دلایل شکستشون هم دیر یا زود همین مسائل است. و یکی از دلایل پیروزی استعمار غرب امریکا بر شوروی هم این نکته است، از نکات قوتش که اعتراف میکنن و عقده و کینه مقتول خودش را، عقده و کینه مظلوم و قربانی خودش را نسبت به خودش کم میکنن. عقده کم میشه. حقیقتا کسی که اولاد رو حتی کشته باشه بیاید پیش شما زانو بزنه، اعتراف بکنه و معذرت بخواه، عقده تان از لحظات اول کمتر میشه. این تاثیر روانی دارن. غرب شناخته این کاری که اینا میکنن، روانشناسان نشستن، جامعه شناسان نشستن، انسان شناسان، تاریخ شناسان، مردم شناسان، اساسیت شناسان نشستن، برایشون به اینا مشوره میدن که باید اینا رو پخش کنیم به مردم تا عادی شود، تا بفهمن که چنانچه تقدیر الهی چنین است که باید چنین شود، تقدیری که امریکا بر بشریت آورده چنین است. و اگر نه جنایاتی که در گوانتانامو و در بگرام و در ابو غریب و در پنشیر و در دنیا میگذره، این جنایات پشت انسان را تکان میده، پشت انسان را تکان میده. حالا ما را چی میکنه که ولتیر از بزرگترین نویسندگان
دایره المعارف غرب میگه که این تمدن این بربریت متمدن است. اصطلاح بسیار زیبایی که خودش به کار میبره. این رو میگن بربریت متمدن، وحشت متمدن. میتونید که 60 سال است که در غرب بین دو مملکت اروپایی یک تیر شلیک نشده بین خودشون. یقلانیت است. تمام اسلحه‌هایی که تولید میشه بر ما و شماست.